سیسی بابایی پسر گله نه بابا بابا خوشگل من عزیز بابا آخه شیرش بی نه بابا قشنگه قشنگه قشنگ قشنگ قشنگه کپی پارسایی جانه جانه قلبی من اشیشی بابا خوشگله Tiga telis sauce mana? گوست نشه تشویش رو برو بغل مامان تامرا اینه درست کنم بارون میزنه مینا چقدر بارون میزنه
بله درست باید چون درست کنم برام نون هم درست کنم چیه تو بعد این خیلی بریسیه بجردی بینی بهتر بود داری بریسی؟ پارسا بل بخواسته من همه اینی بوسرش سنو بود نه تو گرم زرد جلوش گرم تو؟ پارسا خیلی نیسته بیلاسی که پنج چه پستو که او نیامد پشتونه؟ اون تانچینه هم بینه بخور الان درست کنید بارون خیلی بارون نده توی یکی شیردهش؟ یاش تا میخوام بجردونیش بده بابا نه میتونم نسیم اسیسا خوشگله بابا خوشگله بابایی خوشگله بابایی بابا خوشیا وای جواره بسینه سیش میخوام برم سر کار برید خیلی چیزی کامون بودن داچم بهتر رو بنست خوشگله بابا خوشگله بابا نازی بابا خیلی گرم شه خوری نکشم خوشگله منه جان جانه آقا کورش آقا کورش کورش بابا خوشگله بابا خوشگله بابا فقط خوصه خود بهتر رو بیره منشته پارسا تا بخواست خیلی ختیاره پارسای درست دارش لحشی کنه یه بوسی بده بابا یه بوسی بیا بوس یه بوسی برو پارسا یه بوسی برو بابا یه بوسی بده بابا مو بوس نیه بابا
اللي أصغر تشي في بيتا وينا باسكنو نه اما چی بگویم در یا الله سلام خوبی سلامت خوبی سلامت ممنون زینت چطور بچه؟ بله سلامت خوبی؟ سلام خوبی؟ سلامت؟ چی کنی؟ ممنون سلامت نینی چطوره در سال؟ بابا سلام پارسا بابا سلام سرت هم ممکنه هم رو بشی به خود بهتره دردی چی داری؟ زنم بابا این برای که ممانی بشی پارسا بیا بیا خاله مریم پارسا بیا. امیه ورد سیکرم ببه نواز کناس امیه تا من دو خود ورد سوپ لیت درست ورد کناسی خوندن ترسم برای تا دومه گاه میره یه سوپی درست کناسی وسیله وردم دست در نکنه پس زحمت چشی بازش کم تا بازش کناسی خودت سی کنی من گریوز شو نه خوبی نه چه نه خوبی نمیز پارسایی پاسا زودی سوانه سوز پیارو من ها من راه خود خسته بودی نه من داخل مغازه گفتم یه سری تو دام نستو یه پس زحمت چشی تو دورم میتونی که ای بارون و ای نه خرسی زانه رفتم و گیم خشتینال مارو خشکنه نه دست در نکنه ممنون رفتم سمارو گاز دادیم نه نپا زحمت چشی نه بشی سرد نه بابا اینه ندازی گینه بچه چی نداشته خوش بابا داشت که بشه خون میشه خون نه. رسیدون گاز تو بهتون هایی؟ گازم این شد سمارو داشتش نه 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 آخون شوش نه نه و اونم نیستی سو میخواد سوی درست هیچ کت سوی میخواد های اونم نیستی سو کنی درسته سهرا سرشه بیا پاسا بکنیم لیوان بده بده لیوان بیا کل میلیون تا سوال داشت
Sonra buramı yetmeli de taparsan anlayışa kızda. Doğru. Parsa. Mama da sen şunu İsmail. Amigo الان میشه نده خب رتیلی بهتر بیاد کمتر شه. شه؟ آه. طيب. صغرا با پاسا جلو. Tamam. Bir pasan yaparız. Baba canım. Buram. Bir tabak takıyorum. Boruna güzel. ما خیلی وقت میاد. نه فقط نمیتونم بگی. لما يعمل نظام توبي. نه خلاص ما وظیفه‌مون. بس در نکنه نه. سلام بتین زبران کنی.
زانی باست داداش ها اینجا داداش داداش پارسال کیو؟ داداش داداش؟ من دست در برات سغرا بیا برا بابا بشه سغرا تا درستش کن سنگو یه چیزونی سنگ دارم بش بیا بری با پارسا امور گوزی کن بیا برا پیش بیا بیا بشی باشو باز پارسال تریدم داره بزنی؟ خب رو بزنش داداش سرش آدم داره بزن دره بزا بابا نیاد با درم محکم یه چیش خب بیا با سغرا باز bak bana plaj yapıyor. Plaj yapıyor buraya. Ben plaj yapıyor. Bilmiyorum. Şef. Plaj yapıyor, verdi yapıyor. Plaj verdi yapıyor. برا پارسا برو گوزی کن برا Memnun. جان سنیمسش Tamam. پارسال چیه؟ نه یو چی؟ داداش بیا تی داداش پارسا بیا بیا بتام بغله بیا Niçin de? چه؟ برات Mene. Parsa. بیا Parsa. Parsa. دلتا در بیا Parsa. Sana bu ya. پارسال نمو بس سغرا برا تی سغرا بازی کن بیا دستم شو Niçin biliyordum? نه دم خب پارسا به تا درستش کن و سوپ بخور Baba. پارسال بگو برنج
خیلی بارون داره. نه تا اذیت کنی نه امیدوار غذا درست کنی بابا بیا شواری و بگه تای تخت روزسی بابا بگه برو بالا نه بلندش پیش بلند کن اینجا قمه پیش بلند اول کلت را بس منه بوس ها باش ببوسی برام بیا حالا من تازیت رو بیام نه اون صرف خواست زم این بارون پر گوسنده شو کنه گوسنده یا دستشوی درست شد سفرشوی بسان بیسته من از دارم بخور جریده هم بخور زاشت صرف که تامه زا شده بود خونه ساختن فقط خونه ساختنه بیانش اللهم صل علی محمد بیا خونه خانه پارسا بیا بیا این تایی دلاشی میشه صبح بین دارم صبح بیا برو مدرنه ترس اون درستش کنم تا باش باید درستش هم بیایم باش کنم دست در نکن خیستیش خود دیگه سیت خوبه دست دمت دوست داره بابا برمان رو سیختون نه مصطفا بابا بیاسه کن بله برش کنه بری کن Lokma ayıttı çünkü.
قربونه سلامت کار ناری فعلا برام خب بتام کماچی نبیارم با خود نه نه دست خودم نترسم کماچی برام میوستی و رو گام میری درست دست در نکنی کار ممنون ناری دست در کاری نکنی باشی دوباره بود تمام دست در نکنی خدا حافظ. ممنون باید بخشی بیا پارسا بیا زن خوبیه خیلی ازت شدی من را رش کتاب را برای سلامت پارسا واسه داداش خب برای بشی تا سوالو بیداریم زن تو باید تو چی کنی ما رو باید چی بینیم زریو پرام سرش یاد داریم